سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو آیدیاپد 130 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچه قاب کف. بعد باز کردن پیچ و درایومون از دستگاه خارج میکنیم و به وسیله ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب. موقع باز کردن قاب مواظب باز کردن باشین چون ممکنه قاب صدمه ببینه. خب رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم من ابتدا سوکت باتری رو از مادربرد خارج میکنم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنم و رم رو خارج میکنم. برای جا دادن رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. خب الان ما میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم.